بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. سوره بقره سوره دوم قرآن هست. آیه 269. در جلسه گذشته تا آیه 268 بیشتر تاکید شد روی قوانین انفاق و اینکه انفاق چی قواعد و قوانین را باید داشته باشه که انفاق درست باشه و اینکه شیطان زاده فقر هست و به انسان جز فقر چیز دیگر را وارد نمیکنه و فرمول درست انفاق این که ما چگونه میتونیم درست انفاق بکنیم و انفاق درست کدام هست تمام مسائلی بود که در درس گذشته بحث کردیم. در جلسه امشب بحث روی حکمت آغاز میشه. الله متعال در آیه 269 میفرماید که یؤتی الحکمت من یشاء. الله حکمت را میدهد برای هر کسی که بخواهد. هدف اینجایی هست که اگر شما از الله حکمت بخواهین خدا حکمت را به شما میده و اگر خدا بخواهد اون حکمت را به شما میده. این دو تعبیری هست که از این آیه میشه کرد. یعنی چی؟ یعنی حکمت یک علم هست، خودش یک علمی هست. حکمت یک دانایی هست. حکمت که دانایی بر دلایل و عواقب هست. حکمت در حقیقت فهم دقیق و درست علت ها هست، علت اتفاقات. به طور مثال با حکمت به دست می آید و انسان با حکمت و انسانی که واقعا دنبال حکمت باشه و انسان با حکمت باشه، او انسان میتونه که به حد درک قوی از درون و فهم خیلی از مسائل در بیرون و درون رسیده باشه. و من یؤت الحکمه، و کسی که بر از او داده شده باشد حکمت یا دانش یا همون علم، فقط اوتی خیرا کثیرا، هر آینه برای از او داده شده بسیار بسیار یک خیر یا نیکویی بزرگ. هر کسی که حکمت را به دست میاره یعنی قوت پیدا میکنه از درون بر فهم دلایل و علتهای اتفاقات. او انسان در حقیقت یک خیر بسیار بسیار کثیر بر از او داده شده. و ما یذکروا و پنج نمیگیرند، پنج پذیر نیستند، الا مگر اولوالالباب، صاحبان خرد و عقل. از تمام چیزهایی که الله متعال تا اینجا در سوره بقره بیان میکنه، میگه چه کسی ممکن هست که از اینها پنج بگیره؟ طبعا انسان با خرد، طبعا انسان عاقل. اگر انسان واقعا صاحب عقل باشه، اگر انسان واقعا با خرد باشه، از هر حکمتی که الله متعال بیان میکنه، از هر آیه‌ای که الله متعال بیان میکنه و از هر علمی که بیان میکنه، انسان عاقل از او پنج میگیره و استفاده درست میکنه. ولی انسان بی خرد برعکس، فقط دنبال حرفهای پوچ و نابکار هست. تفکر نمیکنه که من از این حرف چگونه میتونم استفاده درست بکنم، ما باید چگونه به حد کمال علم و فهم خود برسم. قرآن که سراسر پر از علم و حکمت و دانش هست و برای این هست که ما چیزی بتونیم یاد بگیریم و بعد کمال رشد قلبی و ایمانی خود بتونیم برسیم. بعد الله متعال یک مسئله را بیان میکنه در آیه 270 که مسئله انفاق هست. یا چون باشه که انفاق تنها به مفهوم
خرج کردن پول نیست. یعنی اگر یک انسانی پول خرج میکنه، فقط این نیست که یک انسان انفاق را وابسته به پول بدانه، فقط پول باشه که انسان انفاق بکنه، بلکه یعنی روابط بالاتر از پول هم میتونه انفاق باشه. مثل که در آیه گذشته الله متعال بیان کرد، گفت انفاق میتونه به شما خیر کثیر باشه. قول معروف، وقتی که سخن نیک میگین، قول معروف یا سخن معروف و پسندیده، این هم انفاق هست. پول هم یک انسان انفاق میکنه، او هم انفاق هست. یک انسان پول نداره، علم انفاق میکنه، این هم انفاق هست. میتونی هیچی نداری، علم داری، چیزی یاد داری، میتونی انفاق بکنی. یک انسان علم هم نداره، یک لبخند انفاق میکنه، یک خوشی انفاق میکنه. یک انسان یک احترام کردن خودش انفاق هست، که شما به کسی که احترام میگذارین و رفتار نیکو میکنین، این انفاق هست. که هر کدام این انفاق ها را انسان تواناییش داشته باشه باید انفاق بکنه. پس بنابراین در آیه الله متعال حالا بحث را طوری جلوه میچکه و ما انفقتم و آنچه خرج کردید من نفقتین از یک خیرات یا انفاقی، او نذرتم یا نذر کردید من نذرین از نذری، فإن الله یعلم، هر آینه الله متعال او را میدانه. یعنی تلاشی را نکنه انسان که انفاقش را برخ انسان ها بکشه. تلاشی را نکنین که وقتی به یک انسانی انفاق کردید بعد بیاین کاری بکنین که یک تا چیزی که در انفاق نیست. میخوام براتون واضح بگم این مسئله را. در انفاق یادتان باشه که در انفاق سپاسگزاری یا تشکر نیست. در انفاق تشکر نیست. شما وقتی انفاق میکنین الله او را میدانه. نیاز نیست شما انتظار بکشین که یک کسی بیاید از شما تشکر بکنه، یا طوری انفاق بکنین که انفاقتان را بسیار علنی و آشکار انفاق بکنین که باعث ریا شوه. یک انسان انفاق میکنه، بسیار علنی و آشکار انفاق میکنه، طوری انفاق میکنه انفاق باعث ریا میشه. چون این هم نکنین. امی که الله متعال میفهمه و میدانه از انفاقتان کفایت میکنه. انتظار تشکر هم که نداشته باشین. فإن الله یعلم، این که الله میداند کافی است. و ما للظالمین، و نیست به ستمگاران من انصار، هیچ یاری دهنده ای. کسی نمیتونه به انسان ظالم کمک بکنه. انسان ظالم چه کسی هست؟ همون انسانی که به نفس خود اول ظلم کرده. اگر تو زنا کردی، اگر دروغ گفتی، اگر هر کار زشتی کردی، به خودت ظلم کردی. دیگه کی بیاید تو را کمک بکنه؟ یک چیزی که همیشه قرآن به ما یاد میده این هست که شما باید یاد بگیرید. انسان باید در دنیا یاد بگیره که تنها کسی که انسان را میتونه تغییر بده، تنها کسی که ما را میتونه تغییر بده، تنها کسی که ما را میتونه اصلاح بکنه کی باشه؟ خود ما هستیم. برای هر انسان خود انسان هست که میتونه باعث تغییرش بشه. این را باید انسان یاد بگیره. یک فرمول خیلی بزرگ امی هست. در آیه 11 سوره رعد الله متعال میفرماید که ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. حالا اگر تو میخوایی که کمک بکنی، انتظار کمک از کسی را نداشته باش که تو منتظر بشینی. انتظار کمک از کسی را نداشته باش که تو منتظر بشینی که انسان بیایه برای تو
کمک بکنه، انتظار کمک از کسی را نداشته باش. خصوصا انسانی که ظلم کرده و خود دیگه کسی به او کمک نمی کنه. و این تبدو صدقات، اگر آشکار کنید صدقات را، فنعم هی، پس اون بسیار چیز نیکو هست. اگر تو صدقه را آشکار میکنی نیکوست. و این تخفوها، و اگر پنهان میکنید آن را، و تؤتوها الفقراء، و میدهید، پنهان بکنید و بدهید آنها را به فقیران و مسکینا، فهو خیر لکم، پس این خیلی بهتر است برای شما. یعنی اگر در نظر بگیریم دو دانه انسانی که در کل نفقه میکنن، دو انسان شما فرض بکنین دو تا انسان هست که نفقه میکنه. یک انسان نفقیش یا انفاقش یا همو صدقیش آشکار هست. یک انسان دیگه صدقه میکنه یا نفقه میکنه، همون نفقه یا صدقیش پنهان هست. خب کدامش بهتر است؟ اینم بد نیست، الله متعال میگه خیلی خوب هست. اما اگر بخواین بهترین باشه، باز بهترینش ای هست، ای بهترین هست. خیلی خیر کثیر هست ای که نفقه شما پنهان باشه. اگر نفقه چون پنهان باشه بهترین هست. پس این انسان بهتر شد نسبت به اینی که نفقه را آشکار میکنه. چرا؟ چون در نفقه آشکار خطر وجود داره، خطر ریا، و ریا تمام اعمال انسان را میسوزانه. خطر ریا در نفقه آشکار وجود داره، به او خاطر نفقه آشکارم خوب هست. ولی بهترین نفقه پنهان است، چون خطر ریا نداره. هیچ خطری در کمین شما نیست. در آیه بعد خب حالا بحث این هست که اگر ای را پنهان بتین بسیار به شما بهتر است، درست؟ حالا نفقه چی میکنم؟ میخوام ای را براتون بگم که نفقه وقتی که من نفقه میکنم یا به صورت آشکار و پنهان، نفقه چی میکنه با زندگی من؟ نفقه چه کار میکنه؟ الله متعال میفرماید که نفقه و یکفر و دور میسازد عنکم از شما من سیئاتکم گناهانتان را. فرمول نفقه اصلا به خاطر ای زیبا هست و خوب کار میکنه، چون نفقه خودش یک دلیل هست یا باعثی هست برای ای که محو میکنه، محو گناهان صدقه، و صدقه باعث از بین رفتن بدی ها میشه. بدی ها را محو میکنه و از بین میبره، نابود میکنه. بدی ها را نفقه نابود میکنه و گناه ها را نفقه از بین میبره. به این دلیل خوب است که شما نفقه بکنید. والله بما تعملون خبیر، الله متعال با آنچه میکنید خوب دانا هست. لیس نیست علیک بر تو هداهم هدایت ایشان، ولیکن الله یهدی هدایت میکند من یشاء او کسی رو که بخواهد. اگر انسانی خود را تغییر نده و انسانی که نخواهد هدایت شوه، هدایتش بر دوش تو نیست. تفاوت هست میان دو دانه چیز ما داریم، توجه داشته باشین. یکی ما دعوت داریم، یکی هدایت. این دوتا با هم دیگه متفاوت هستن. دعوت مربوط انسان هست، انسان باید دعوت بکنه، ولی هدایت مربوط الله متعال هست.
انسان دعوت کرده میتونه، ولی انسان هدایت کرده نمیتونه. پس به پیامبرم الله متعال میگه لیس علیک هداهم، هدایت ایشان برای تو که نیست، ولکن الله یهدی من یشاء، الله هدایت میکند هر کی را بخواهد. اگر کسی خاص هدایت شود و الله متعال ارادی هدایت به او را کرده باشه، حتما دیگه هدایتشان میکنه. و ما تنفقوا، و آنچه خرج میکنید، من خیر، از خیر، فلانفسکم، پس برای خودتان هست. هر چیزی که شما از خیر، حالا شامل این خیر مثل که اینجا گفتیم، نفقه شامل چی میشه؟ خیر. قول معروف باشه، سخن نیک، علم باشه، یک لبخند باشه، احترام باشه، کل اینها رو شما میتونید انفاق بکنید. هر کدام اینها رو که شما انفاق کردید برای خودتان هست. فرض بکنید که یک انسان هست و این انسان برای انسانهای دیگه یک چیزی را انفاق کرده. فرض بکنیم که انسان $1000 را انفاق کرده به انسانهای دیگه، $1000 را گرفته به انسانهای دیگه انفاق کرده و اینا هم میره گرفتین، پذیرفتین. درست؟ حالا فرمول انفاق چه هست؟ انفاق خرج کردن نیست. خرج کردن نیست. انفاق خرج کردن یعنی شما 1000 به کسی میتین انفاق میکنین، صدقه میکنین. به این مفهوم نیست که شما او را دست دادین، بلکه انفاق، الله متعال فرمول انفاق را اینچنین بیان میکنه، میفرماید که و ما تنفق منه فلانفسکم، پس برای خودتان شما انفاق کردین. یعنی اگر تو $1000 را به یه آدم دادی، در حقیقت تو ایره به این آدم ندادی، تو ایره در حقیقت دوباره برگشتانی به خودت. و این اگه پیشی آدم بره مثل یک دانه کشت میشه، الله متعال گفت در زمین، و از این دانه 7 دانه خوشه بیرون میشه و در هر خوشه‌ای که از یک دانه بیرون شده، از هر خوشه‌ای که از دانه بیرون شده، الله متعال 100 دانه دیگر را در او رشد میده. یعنی تو 1000 به ای دادی، ای دوباره امکانش هست تا 700,000 بشه در یک چرخش دوباره به تو بر بگرد. یعنی $1000 $700,000 میشه، دوباره بر میگرده وقتی تو انفاق میکنی. پس چی شد انفاق؟ انفاق خرج. انفاق در حقیقت سرمایه گذاری هست. انفاق در حقیقت یک تجارت هست. چون تو تجارت که دیگه سرمایه گذاری که دیگه $100,000 $700,000 شد. تجارت کردی دیگه، سرمایه گذاری کردی. تجارت به الله متعال هست در حقیقت انفاق یا صدقه. و ما تنفقون، و آنچه خرج میکنین، الا ابتغاء وجه الله، مگر برای طلب رضای الله. و ما تنفقوا، و آنچه خرج میکنین، من خیر، از خیر، از مال، از ثروت، از هر چی، یوفى الیکم، تمام رسانیده می شود به سوی شما، و انتم لا تظلمون، و شما ستم کرده نخواهید شد. اگر الله متعال فرض بکنین شما $1000 را انفاق کردید، او را به اندازه 700 برابر، که اینجا مثل یک درخت گفتیم و $1000 شما را اینجا میاره، $1000 را کشت میکنه و او $1000 تبدیل میشه به $700,000. درست؟ اگر نکنه این کار را، اگر این کار را نکنه، یوفى الیکم، اما $1000 تان براتان برمیگردن. یعنی 1000 را دوباره براتان اگر کشتش بکنه که $1000 تان $700,000 میشه، ولی اگر نکنه همون $1000 را براتان برمیگردونه. پس انفاق
یا صدقه یک سرمایه گذاری هست، یک تجارت هست که انسان به خیر کثیر میرسه و این ظلم کرده. للفقراء برای فقیران، الذین احصروا آنانی که محصور شدن، فی سبیل الله در راه الله. کدام فقیر؟ اول مرتبه فقیری که در راه خدا یا در راه جهاد یا در راه علم خدمت میکنه و او کارش کار خدایی هست ولی او فقیر میشه. اول او مستحق‌تر هست که تو به او فقیر باید کمک بکنی. لا یستطیعون ضربا، که اونها توان ندارن سفر کردن را، فی الارض در زمین. یحسبهم الجاهل، گمان میکند جاهلان، اغنیاء توانگران، من التعفف به سبب تعفف یا سوال نکردن. کدام فقیر مستحق‌تر هست؟ کدام فقیر مستحق‌تر هست که به او باید انفاق بشه؟ کدام فقیر مستحق‌تر هست؟ اول مجاهد راه خدا که علم باشه یا هم هر جهاد که به معنای تلاش هست، هر تلاش دیگه باشه برای خدمت در راه خدا تلاش بکنه. به اول. دوم به فقیری داده شوه که سوال نمی کند. به این فقیر بسیار خوب است که آدم بچه. سوم به مسکین، به ذی القربا یعنی صاحبان قرابت، فامیلا و اینها با به می شکل. اینا خوب است که انفاق به اینها صورت بگیره. تعرفهم بسیماهم، تو میشناسی ایشان را به چهره هایشان. سوال نمی کنه از مردم، دست گدایی دراز نمی کنه ولی تو از چهره هایشان میشناسی. لا یسألون، سوال نمی کنند ناس مردم را، الحافا، بسیار به الحاف و به سرخمی و اینها نمی کنند. اینجا هم گفته ببینین کسانی که به حفظ قرآن و تحصیل علوم دینی مشغول باشند برای آموختن علم دین و جهاد در مقابل مفسدین فتنه انگیز، این چنین آدم‌ها را پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته که شما باید برایشان دستشان را بگیرین و انفاق بکنین، صدقه بکنین به اینها. و ما تنفقوا، و آنچه خرج میکنید، من خیر از مال، فإن الله به علیم، هر آینه الله متعال به او داناست. الذين ينفقون، آنانی که خرج میکنن، اموالهم، مالهای خود را، باللیل و شب، و النهار و روز، سرا پوشیده، و علانیتا و آشکار، فلهم، پس برای ایشان هست، اجرهم، ثوابشان، عند ربهم، نزد پروردگارشان، ولا خوف علیهم، و هیچ ترسی به ایشان نیست، ولا هم یحزنون، و نه ایشان غمگین میشوند. بریم که ببینیم انفاق که یادم کرد. ببینید اینی بحث که پیشتر گفتیم که یک انسان انفاق میکنه و او انفاق دوباره برگشتانده میشه 700,000 برابر یا 700 برابر که 1000ش 700,000 میشد. این در دنیا هست. در دنیا الله متعال انفاق شما را براتان برمیگردانه. پس سوال میشه در آخرت چیست؟ در آخرت الله متعال اجر عظیم به این انسان نصیب میکنه. هم در دنیا پولش برمیگرده، هم در آخرت برش اجر عظیم نصیب میشه. که اجر عظیم چی است؟ لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. هیچ ایشان در آخرت غمگین نمیشن. لا خوف، هیچ ترسی ندارن. ولا هم یحزنون، و غمگین نمیشوند. الذین، کسانی که یأکلون الربا، میخورند سود را، لا یقومون، بر نمیخیزند در قیامت، الا مگر، کما یقوم، مانند آن کسی بر میخیزند، الذی، آن کسی که یتخبطه
شیطان یعنی او را لمس کرده باشه گویا شیطان، و شیطان گویا این انسان را حواسش پرت کرده، پراگنده، آشفته، بسیار بسیار وضعیتش خراب. کسی که ربا خورده باشه در قیامت از قبر برمیخیزه. سبحان الله. من المس بسیار آسیب رسیده هست ای از مس شیطان، چون ربا مثل ای است که شیطان را شما خودتان با دست خود داخل بدنتان بکنین. ربا مثل آتشی است که قلب را میسوزانه و ایمان را از بین میبره. سودخوری مثل آتشی هست که در خون انسان مخلوط میشه و تمام بدن انسان را فرا میگیره. پس یتخبطه الشیطان من المس، گویا شیطان ایره مس کرده باشه و برش آسیب رسانده باشه. ذالک این بانهم بسبب آن هست که ایشان یعنی هم کسان سودخوران قالوا گفتند انما البیع مثل الربا، بیع یعنی خرید و فروش هم مثل سود گرفتن هست. سود چی را میگه؟ سود پول ازدیاد را گفته میشه، یا مال ازدیاد بر یک مال بدون دخالت تجارت، این را سود گفته میشه. یک انسان مثلا با بانک ها امروز سود خیلی زیاد شده و تجارت های زیادی است که تجارت های سودی هستن، ولی بیع یا خرید و فروش حلال هست. خرید و فروش سود نیست، خرید و فروش مفاد گرفتن هست، تجارت هست. تو یک جنس خریدی 10 افغانی، او را میفروشی 11، او را میفروشی 12. یعنی چی؟ یعنی تو همون جریان زحمت و وقت خودت را از او به دست میاری. این بیع هست، یعنی تجارت. ولی ربا که است، تو 10 افغانی یک جنس را خریدی، فرض بکنیم بدون ای که تو دخالت داشته باشی، یک کس دیگه او جنس را برای تو خریده، پول تو را یک کس دیگه گرفته و تو در فایده و نقص با او شراکت نداری. پولت را او قرض گرفته، یک جنس خریده یا کاری کرده، تو فردا میای میگی 10 افغانی داده بودم برای من 20 افغانی بده. این میشه سود. یا هم در بانک پولت میگذاری و یک سال بعد میری بیشتر میگیری، سود میشه. و حل الله بیع حلال کرده الله متعال، و حرم الربا ولی حرام ساخته ربا و سود را. فمن جاءه پس کسی که آمد به او موعظه پندی من ربه از جانب پروردگارش، فانتها فله ما سلف پس او بازگشت. یک کسی که یک موعظه و پند را شنید باز بگرده و او موعظه و پند گوش بکنه، فله ما سلف پس او راست آنچه گذشت. هر چی گذشته بود، گناهی کرده بود، الله متعال از گناهش پاک میکنه و میگرده، از گناهش تیر میشه، الله متعال گناهانش پاک میکنه. و امره الی الله و کار او به الله سپرده شده هست. و من عاد و کسی که برگشت، بعضی که حکم سود آمد، بعضی که فهمید سود چه هست، کسی که برگشت و دوباره به سود ادامه داد، فاولئک اصحاب النار پس ایشان صاحبان آتشند، هم ایشان فیها در آنجا خالدون جاویدان. آتشی است که تو خوردی، سود مثل آتشی است که خوردی و در دنیا در آخرت هم آتش است. یمحق الله الربا نابود می سازد خدا سود و ربا را، و یربی صدقات و خیرات و صدقات و تجارت را الله متعال افزوده می کنه. ربا از بین برنده مال هست، صدقه افزایش دهنده مال هست. والله و الله لا یحب دوست ندارد کل کفار اثیم هر ناسپاس و گناهگاری را. هر انسانی که ناسپاسی بکنه، اثیم و گناهگار باشه، الله او را دوست نداره. ان الذين آمنوا هر آینه کسانی که ایمان آوردن و عملوا الصالحات و کردن کارهای شایسته،
و اقام الصلات و برپا داشتن نماز را و آتوا الزکات و دادن زکات را لهم اجرهم عند ربهم، اجرشان نزد پروردگارشان هست. ولا خوف علیهم، هیچ ترسی بر ایشان نیست. ولا هم یحزنون، و نه ایشان غمگین می شوند. ترس نیست و ایشان هرگز و هرگز غمگینم نمی شوند. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.